آرمین جان، من یک موضوع دیگه میخواستم بگم در مورد برنامه چند روز پیش که این آقایی که میخواست خدا رو مثلا بشین اثبات بکنه واسه ما. خب خیلی هم، یعنی میگم نمیدونم چقدر ما زمان گذاشتیم، 2 ساعت و خوردی زمان گذاشت، آخرش هیچی نشد. ولی یکی اومده بود مثلا سوال کرده بود ازش که چرا مثلا این همه چیز تخیلی وجود داره. خب چرا مثلا شما گیر دادی رفتی مثلا در مورد خدا تحقیق کردی و برات خدا مهم بوده که تحقیق بکنی ببینی این هست نیست اینا مثلا. بعد اومد گفت که مثلا آره مثلا خب پری دریایی هم یه چیز تخیلیه، ولی ما نرفتیم مثلا برای اثباتش مثلا تلاش بکنیم و فرام بکنیم اینا. دلیلش هم این بود که میگفت که چون که خدا اثبات شدنش یا نشدنش روی زندگی من تأثیر داره، ولی پری دریایی روی زندگی من تأثیر نداره اگه اثبات بشه یا نشه. با این حرف اصلا چرته، چون که ببینید پری دریایی هم اگر یه کسی میومد مثلا یه دینی درست میکرد که مثلا پری دریایی میشد خداش، اون وقت کلی قوانین درست میکردن که روی زندگی ما میتونست تأثیر داشته باشه یا نداشته باشه. بله. این حرفش هیچ، یعنی حرفش اصلا منطقی نبود مثلا. نه نبود. منم خودم اون موقع میخواستم بگم خب من الان میام همین الان بر جلوی تو یه دین درست میکنم که اگه درست باشه. خب همین من با... هم نه، ولی من چون دیگه آخر برنامه بود دیگه نمیخواستم گیر بدم. ولی اگه وقت داشتیم میگفتم که خب بیا من الان میگم که آرمین یه خدایی، من به یه خدای اعتقاد دارم اسمش آرمینوسه، منم پیغمبرشم، اگرم به خدای من اعتقاد نداشته باشی تا ابد میری جهنم. خب پس دیگه تمام زندگی تو بذار که بیا خدای منو اثبات بکنی یا نکن، بعد وقت تو بذار روی همین دقیقاً همین. آره، یعنی حتی خدای قبلی هم بالاخره همین دیگه، اگه زوس مثلا واقعیت داشته باشه یا اگه اودین واقعیت داشته باشه یا اورس اگه واقعیت داشته باشه، خیلی تأثیر خواهد گذاشت روی زندگی شخصی همه ما ها. درسته، برای همه اون خدا باید بره دنبال همه اون خداها هم بگرد. ولی ببین، البته من میدونم چرا این من میتونم جواب منطقی تر بدم چرا رفته مثلا الله رو اثبات کرده دیگر خدا رو اثبات نکرده. شما نگاه کن تو هر جای مقدسی که وارد میشی همه رو با عقل وارد میشی و همیشه شروع میکنی به انتقاد کردن به غیر از اون جای مقدس خودت. مثلا مسلمان ها تو کلیسا میرن در مورد مثلا خیلی چیزا میتونن نقد بکنن، خب ولی وقتی تو مسجد میرن مغز خاموش میشه و در مورد هیچی هم چیزی میکنن. این منطقی ترین جوابش به نظر من. خب آره، من قبل از اینکه یه چیز دیگه بگم به بقیه بگم، بعضی هم هی میگن چجوری بیان بالا. خب من این لینک ها رو دارم برای شما میذارم، نمیدونم چرا میپرسین چجوری بیان بالا. این لینک ها رو بزنین روش میان بالا دیگه. سم هم دارم میبینم که زده ولی نوشته device not connected، برای همین من نمیتونم. سم میکروفونت کانکت نیست، نمیتونم بیارم بالا. من یه چیز دیگه هم بگم زدم بالا، گفتی 2 ساعت وقت گذاشتیم نرسیدیم به جایی. من فکر کنم من توضیح دادم چند بار هدف من از این، یعنی به نظرم انتظار بیننده ها چیز دیگه ای از هدف من برای مثلا بحث کردن با مسلمانان در به وجود خدا. خب من الان بعد از 15 سال بحث کردن در به وجود خدا که خیلی انتظاری ندارم که کسی بتونه دیگه بیاد یه بحثی بکنه که برای ما، یعنی من سعی میکنم بالاخره اوپن مایندد باشم که اگه یه موقع یه روزی کسی اومد خدا رو اثبات کنه خدا باور بشم. خب ولی دیگه بعد از ما میدونیم به احتمال زیاد کسی اثبات نداره، یعنی اگه ما میدونیم اینو، اگه انقدر احتمالش میدونیم که به شدت نزدیک صفره، خب پس وقتی داریم یه برنامه اینجوری میذاریم اینجوری نیست که فکر میکنیم که خب پس آخرش یه دفعه به یه جایی میرسی که ما میگیم آه بالاخره پس رسیدیم به خدا. خب پس من برام خیلی عجیبه وقتی که خدا ناباوران توی لایو چت همش میگن که نش 2 ساعت وقتمون تلف کردیم نرسیدیم به خدا. یعنی شما انتظار داشتین که بعد از این 2 ساعت الان دیگه خدا برای ما اثبات شه؟ هدف ما کلن این بود که هدف اصلی ما اینه که بیایم نشون بدیم که مسلمان و غیر مسلمان میتونن به شکل دوستانه با هم اختلاف نظر داشته باشه. میدونی؟ مگر من میدونم که درصد خیلی کمی از آدم ها با دیدن این برنامه ها نظرشون عوض میشه. البته اون درصد کم هم ارزش داره ها. خب شما اگه از 100,000 نفر مثلا کسایی که مثلا این مناظره های مختلف تو تمام کانال های مختلف نگاه میکنن 10 تاشون هم یه مقدار شک بکنن به وجود خدا به خاطر دیدن این مناظره ها، خب این
کامپاوندینگ افکت داره، از یک نسل به یک نسل بعد هر 10 نفر، خب میدونی این 10 نفر از 100,000 نفر نسل بعد میشه 100 نفر، بعد نسل بعدش میشه 1,000 نفر، بعد نسل بعدش میشه نمیدونم 100,000 نفر. خب ولی با اینکه درصد خیلی کمه، درصد خیلی بالاتری از کسایی میان میبینن که مسلمونا و ضد اسلامیا دارن خیلی رسمی، خیلی نه رسمی نه، ولی دوستانه بدون دشمنی دارن درباره اختلاف نظرشون حرف میزنن، انگار که مثلا دو نفر درباره اختلاف نظرشون درباره مثلا چه میدونم یه چیز خیلی یه تیم فوتبالی صحبت میکنن، یعنی انگار دشمن هم دیگه نیستن. خب هدف اصلی اینه، نظر چیه؟ هدف خوبیه، ولی منظور من این نبود که من گفتم وقتمون تلف شد به اون معنی که من منظورم این بود که این ادعایی که این آقا کرده بود قبلش که شما کسایی که قبلا آوردین اونا همه بی سواد بودن و نمیتونستن جواب شما رو بدن، من همش برام خیلی خیلی مثلا نشستم با دقت گوش میکردم که ببینم خب حالا حرف تو چیه. خب چون مثلا تو میگوتی بقیه که آوردین خیلی آدمای مثلا ضعیفی بودن، شما ضعیف کشی کردین میگفت، بعد خب برای من این جالب بود، وگرنه من تو کامنت هم اصلا نمیشتم وقتمون تلف شد و اه اه این چی بود آورده، نه من نگفتم، من هیچ بی‌احترامی هم نکردم، نه ولی خب منظور من این بود که میگفتم یعنی چیز جدیدی نداشت که بگه که مثلا نسبت به قبلی ها هیچ چیز جدیدی نداشت بگه، ولی ادعاش این بود که حرفای من جدیده، چون اگه یادت باشه برگشت گفت من چیزایی میگم که شاید نشنیدین شماها، یا اگرم شنید خیلی کمتر شنیدید، من مثل اینا نیستم، مثلا اینجوری میگفت. خب اینجور دست آدم ها کسایی هستن که فکر میکنن کسی که مثلا هم تو مسیحی ها وجود داره هم مسلمان ها. خب اینا کسایی هستن که فکر میکنن که مسیحی ها و مسلمان هایی که میان از قرآن یا انجیل استفاده میکنن برای اثبات وجود خدا، این کارشون خیلی مسخره است، یعنی خیلی بیهوده است. خب و فکر میکنن که خب معلومه که آتیست ها وقتی این رو نگاه میکنن فکر میکنن همه ما احمقیم، ما چجوری بیام از قرآن و انجیل استفاده کنیم برای وجود خدا وقتی که اصلا اینکه این کتاب منبع خوبی باشه الزامش اینه که اول خدا وجود داشته باشه. خب یعنی برای همین میگن که خب شما کسی که میارین که بیاد تو قرآن دنبال اثبات وجود خدا میگرده، میگن که اینا بی سوادن و اینا فلسفه نمیدونن و اینا باعث میشه که همه فکر میکنن که همه مسلمان ها و مسیحی ها مثلا اینقدر احمقن، در صورتی که ما فرقمون اینه که میایم اول خدا رو به طور فلسفی و به طور منطقی اثبات میکنیم، بعدا میریم سراغ الله و وحی و محمد و قرآن و این چیزا. یعنی میگن از منطقی ما میدونیم که این کار، ولی خب منظورشون اینه، ولی این حرف رو بر این اساس میزنن که مثلا ما ندیدیم کسایی رو که بدون قرآن و انجیل میان. یعنی من بالاخره توی این چند دهه گذشته هزاران بار کسایی که این روش استفاده کردن رو دیدم، ولی خب شاید تو برنامه نداشتیم. اینا میگن که خب تو برنامه های شما باید باشه کسایی مثل ما، خب حق هم دارن. اووریم درست. ولی خب توی صحبتاش خیلی مثلا مقالاتات رو استفاده میکرد، حالا مثلا مقالاتات مثلا عدم دقت برای گمراه سازی و مقالاتات ابهام و امثال هم استفاده میکرد اگه اشتباه نکنم، که یعنی مثلا یه مفهومی رو که توی علم یا ریاضی مثلا ما قبول داریم این یه جور دیگه از این تعریف میکنه، خب بعد میاد بر اساس اون تعریفش میخواد یک مثلا نتیجه گیری بکنه. خب آقا تو تعریفت وقتی غلطه، خب نتیجه گیری درستی در نمیاد. خب بعد میاد میگه که مثلا ما تو مفاهیم مثلا با هم دیگه مشکل داریم، چی تو مقدمه با هم مشکل داریم. خب آقا آخر اون مفاهیمی که شما میایین چیز بکنین تعریف میکنین، خب مفاهیمتون اشتباهه، علم مثلا همچین چیزی نمیگه. خیلی از این مسلمان ها من دقت کردم تعریفشون از اون چیزهایی که توی حالا ساینس هست یه تعریف دیگه، یه تعریف اشتباهیه. مثلا من
چند وقت پیش داشتم یکی از کلیپ‌های زئوس رو نگاه می‌کردم با یه آقای مسلمانی، الان حضور ذهن ندارم اسمش، خب در مورد بحث بی‌نهایت بود که بعد این آقا میومد میگم که مثلا بی‌نهایت چیزی که اگر شما بتونی ازش مثلا چیزی کم بکنی دیگه یا اضافه بکنی این دیگه بی‌نهایت نیست. بعد مثال میزد میگفت مثلا زئوس میگفت خب آقا شما مثلا یک جاده‌ای داری که نه انتها داره نه ابتدا داره نه انتها داره، خب اگر مثلا ارزش کم و زیاد بشه خب این طولش هیچ فرقی نمیکنه. گفت نه فرق میکنه، اگه ارزش هم کم بشه طولش هم فرق میکنه. خب یعنی میخوام بگم مثلا اینا مشکلشون اینه که این مفاهیم رو درست یاد نگرفتن، بلد نیستن. خب دو چیز، اولا که مثال ما مثال اگه بزنیم از یه نفر که یه مفهوم یه سری چیزا رو میزنه، نباید کلیگویی کنیم که مثلا معنیش اینه که همه‌شون این مفاهیم رو ندارن. ما مثال بی خدا هم داریم، خیلی کسایی که بی طرف ما هستن بی خدا هستن، ولی خیلی حتی یعنی ما هم، البته من و تو هم احتمالاً خیلی از مفاهیم خیلی از تعریف چیزایی توی فلسفه رو ممکنه ندونیم. خب من بیشتر چیزی که برای مهمه اینه که ببینید فرق مهدی مهمون هفته پیش، همین دو روز پیش، با چیزی که برای من مهمتره این نیست که مثلا بگم که خب این آره خب مغلطه داره، منم احتمالا یه سری حرفایی زدم که اشتباه بوده، میتونه اون اشاره کنه، اونم یه حرفایی زده اشتباهی که من میتونم بیام اشاره کنم. اینا از برای من کمتر مهمه از این که این شخص قبول کرد که مثلا حرف خوب بود، یه سری حرفایی رو که ما زدیم و مثلا گفت آه این حرف درست بود، منم گفتم یعنی من به جای یعنی در خب ببینید این که مثلا یه نفر یه مغلطه استفاده بکنه یا حرف اشتباهی رو بزنه یا یه چیزی رو ندونه، اینا خیلی به نظر من مهم نیست. همه ما این چیزها رو داریم، بعضیا بیشتر بعضیا کمتر، حتی خیلی از بیخدایان خیلی بیشتر، بعضی موقع خیلی مسلمان ها ممکنه یه سری چیزایی رو تو فلسفه از بیشتر بیخدایان هم بیشتر بدونن، خب ولی بازم به نتیجه غلط برسن. چیزی که به نظر من باید خیلی هایلایت بکنیم اینه که یک مسلمان اومده میاد مثلا خوشحال میشه که باهاش داریم حرف میزنیم، میگه که خوب بی احترامی، نه میگه که ما بهش نکردیم، نه اون به ما بی احترامی کرد، خیلی هم تشویق کرد از نحوهی که باهاش صحبت، یعنی مثلا یه نفر فرض کن یه مسلمانش رو مثلا تو باهاش صحبت بکنی بیاد بگه ای آره این دارم بلوغی این حرفی که تو زدی درست بود، خب من باید روی این بیشتر فکر کنم. خب این به نظر من یک مسلمانی که حتی کمتر میدونه یا مغلطه هم بیشتر استفاده میکنه، ولی حاضره اینجوری با یک بی خدا به طور دوستانه صحبت بکنه و حتی مثلا قبول کنه که یک سری حرفای تو درسته و تو هم بیای بگی نه این حرفی که تو میزنی رو مثلا من قبول دارم، تو بهش بگی، به نظر من این از یک مثلا حتی بی خدایم که از لحاظ فلسفی خیلی مثلا نابغه باشه ولی مثلا بیاد خیلی دشمنی بکنه با هر کسی که باهاش اختلاف نظر داشته باشه، من اون مسلمانی رو که اینجوری حاضره دوستانه با ما صحبت بکنه، حتی اگه از لحاظ فلسفی و منطقی از حتی از اکثر مسلمونا هم بدتر باشه، خب من اون مسلمون رو به یک بی خدایی که نابغه فلسفه و منطق و همه چی باشه ترجیح میدم. خب ما قابلیت دوستی رو الان بیشتر احتیاج داریم تا حتی منطق قوی، به نظر من. نظر چیه؟ سمم میدونم که منتظری میارم از برسیم. حرفتو کاملا قبول دارم و من حرفم اصلا سر این نیست که مثلا اینا رو باید آورد یا نه آورد، من کاملا باید موافقم، کاملا باید آره. موافقم من... و میگم کاریم که شما میکنین کار بسیار بسیار خوبیه و باید حمایت بشه. من ببخش من نگفتم، من حرفی که دارم میزنم مخالفت با چیزی که تو بودی نگفتم، من فقط دارم اضافه میکنم، کلن در تایید حرف شما دارم میگم، میگم کاری که جمهوری بی خدا یاد میکنه که اینها رو میاره و صحبت میان، این گفتمان ها همه به هر حال نکات مثبتی توشون هست و سازنده است، به نظر من آموزنده است در واقع. من تایید میکنم. من خب اگه که دیگه حرف دیگه ای نیست و دوستان دیگه بیان صحبت بکنن ما گوش میکنیم. نه ولی مرسی که اومدی، حرف خیلی جالبی، یعنی نکات خیلی مهمی رو مجبور میکنی 4:30 صبح بلند شیم دیگه.
خب من ساعتای دیگه هم میذارم دوباره. من به هر حال میگم نگم برنامه جالبه، برنامه خوبه که دیگه به هر حال ما خیلی دوست داریم. حتی میگم 4:30 صبح منی که ساعت 9 به زور بیدار میشم، 4:30 برای این برنامه بیدار میشم. مرسی مرسی زنبالا، مرسی. حالا سعی میکنم ساعتای دیگه هم بذارم. مرسی فعلا.